تیتر اول امشب: سردرگمی‌ها درباره آزمون کنکور در ایران. وزیر علوم قرار است امروز وضعیت را مشخص کند. واکنش‌ها به گزارش اختصاصی ایران اینترنشنال درباره دستگیری جمشید شارمهد در عمان. امشب جزئیاتی تازه از آخرین تماس‌های او با خانواده‌اش. و دست کم 26 کشته فقط در سال جاری. هشتگ کولبر نکشید در حمایت از کولبران ترند اول توییتر شده. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. سعید نمکی وزیر بهداشت گفته با وجود احتمال سخت بودن شرایط فصل پاییز یا نباید کنکور را برگزار کنیم یا به تعویق انداختن آن به امید روزهای بهتر کار درستی نیست. و همینطور گفته بلا تکلیفی داوطلبان کنکور را مضطرب می‌کند و طولانی شدن این اضطراب سیستم ایمنی بدن رو ضعیف می‌کنه. قرار بود امروز وزیر علوم درباره برگزاری کنکور هم تصمیم گیری کنه، ولی تا این لحظه هنوز خبری منتشر نشده. در طول نیم ساعت آینده تیمی از خبرنگاران و کارشناسان ما رو همراهی خواهند کرد. پیش از همه اما بریم سراغ خبرنگار خودمون. امید حبیبی نیا اینجا در استودیو با ما. هنوز وزیر علوم به نظر نمیاد که حرفی زده باشه. تا آخرین دقایق که من داشتم نگاه می‌کردم هنوز خبری نیست. جلسه‌ای در واقع وزارت بهداشت در حال تشکیل هست، یعنی هنوز ادامه داره این جلسه و قرار هستش که در این جلسه تصمیم گیری بشه در مورد سرنوشت بیش از 1 میلیون داوطلب کنکور که آخرین کنکور قرن در واقع خورشیدیشون رو هم میگذرونن. ولی علیرغم در واقع توصیه هایی که شده که کنکور حتما در اواخر خرداد همونجوری که برنامه‌ریزی شده برگزار بشه، با توجه به اینکه وزارت بهداشت گفته ما هنوز نمیدونیم که وضعیت شیوع بیماری کرونا در پاییز و زمستان چگونه خواهد بود، بهتره که کنکور در همین روزها برگزار بشه. هنوز تصمیمی در این باره گرفته نشده به خاطر ملاحظاتی که به حال 1 میلیون و بیش از 1 میلیون نفر باید در جلسات آزمون کنکور شرکت بکنند. و هم به نظر نمیاد که هم صدا باشن. در خود سایت آزمون ظاهرا نظرسنجی کردن، اونطوری که مقامات ایرانی میگن 80% گفتن که برگزار بشه. من رو توییتر خودم یه پستی گذاشتم و حالا علمی نیست، ولی کسانی که زیرش جواب دادن بیشتر معتقد بودن که نباید برگزار بشه. اتفاقا خیلی در همون پستی که تو گذاشته بودی یا جاهای مختلف در واقع گفته بودن که خیلی نگران هستن از اینکه به هر حال این جمعیت زیادی که شرکت میکنن در یک فضای، چه فضای باز چه فضای بسته، حالا در واقع تمهیدات مختلفیش هم در موردش گفته شده، مثلا در تهران استادیوم آزادی یا در جاهای دیگه مثلا فضای باز، ولی عملا در مورد اینکه این جمعیت بخوان شرکت بکنن و در واقع شیوع بیشتر باشه نگرانی‌های جدی وجود داره، هم در بین داوطلبان، هم در خانواده‌ها، هم در واقع متخصصان بهداشت. ممنونم از تو. امید حبیبی نیا همکارم اینجا با ما. بحران کرونا در جهان همچنان در حال گسترش. این در حالیه که سازمان بهداشت جهانی میگه جنگ با شیوع ویروس کرونا تازه در آغاز راهه. بیش از 18 میلیون نفر مبتلا و بیش از 694,000 نفر تاکنون جانشون رو در دنیا از دست دادن و اینها بدترین کشورها از نظر میزان مرگ و میره. در مورد ایران البته میدونید که آمار رسمی به مراتب کمتر از آمار واقعیه. اینجا در بریتانیا که مرگبارترین دوره اوج بیماری رو در اروپا با حدود 45,000 جان باخته پشت سر گذاشته، یه بار دیگه و بعد از باز شدن میکده‌ها و رستوران‌ها و همینطور هجوم مردم به سواحل، زنگ‌های خطر دوباره به صدا در اومده. حتی در منچستر اعلام وضعیت اضطراری شده. در قلب اروپا سوئیس 3 ماه مرگبار رو که در تاریخ این کشور بی سابقه بوده پشت سر گذاشته. سوئیسی‌ها فکر می‌کردن به طور کامل شیوع ویروس رو کنترل کردن و آمار مرگ و میر روزانه حتی در بعضی روزها به 0 رسیده بود، اما بار دیگه تعداد مبتلایانش به خصوص در زوریخ، بزرگترین شهر این کشور، رو به افزایشه و دولت میگه اگر وضع بدتر بشه ممکنه بار دیگه به اعمال محدودیت‌ها و قرنطینه کامل برگردن. ایالات متحده آمریکا هم حالا اعلام کرده که حتی مناطق روستایی هم درگیر شدن. مشاوران بهداشتی دولت میگن ممکنه آمار مرگ و میر با آغاز فصل پاییز به شدت افزایش پیدا کنه. در استرالیا هم وضعیت هشدار اعلام شده. اما حالا دانشمندان میگن بعضی از کسانی که بیماری کووید 19 رو گرفتن و بهبود پیدا کردن، علائم بالینی خاصی رو نشون میدن که میشه اسمش رو گذاشت بیماری کووید طولانی مدت. علائمی مثل خستگی شدید و عدم تمرکز و همینطور ضعف حافظه. ماهان غفاری، محقق همه‌گیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد با ماست.
آقای غفاری، میخوام در همین مورد ازتون بپرسم، این تأثیرات طولانی مدت کووید 19 ظاهراً یک اتفاقات عجیبی در بدن افراد ایجاد میکنه که هنوز خیلی هم به نظر دانشمندان و پزشکان سرش توافق ندارن که دقیقاً اصلا چه هست. دقیقاً ما هنوز به نوعی لبه این تخته بزرگ یخی رو می‌بینیم که بخش عمده‌اش هنوز زیر آبه و برای ما پنهان هست. به نوعی بیشتر کشورها هنوز در 6 ماهه اول دست و پنجه نرم کردن با این بیماری هستن و هنوز تاثیرات بلند مدت آسیب پذیر شدن از کووید 19 روی افراد مشخص نیست. اما به یاد دارم تحقیقی در همین انگلستان ماه گذشته انجام شد روی بیش از 100 نفر که داده‌های مغزی اونها رو مشاهده می‌کردن. نشون داده شد 62% از این افراد علائم انسفالیت، بزرگ شدن عروق و شریان‌های مغزی رو نشون دادن و همچنین خونریزی مغزی که همونطوری که شما هم گفتید در گزارش نشون میده که به حافظه میتونه آسیب بزنه و حتی آسیب‌های روانی و روحی در این افراد مشخصاً گزارش شده. همینطور تحقیق در حال انجام هست در آلمان که نشون میده حتی افرادی که کم علامت یا بی علامت هستن به اصطلاح، ریه های اونها میتونه در دراز مدت از بیماری آسیب پذیر باشه و همینطور کبد یا کلیه افراد بسته به استیج و مرحله‌ای که از بیماری تجربه کردن میتونه آسیب پذیر باشه. اما کلا روی دیگر این سکه که هنوز بر ما پوشیده هست این هست که ما بدونیم چقدر افراد در دراز مدت ایمن میشن به این بیماری. یه سری نقل قول‌های از ایران اومده که شواهدی داریم که به صورت بیشتر میگم نقل قول، چون تحقیقاتی هنوز جای چاپ نشده، که افراد ممکنه دوباره بیمار بشن. اینکه ببینیم ایمنی در این افراد چقدر پایدار هست باز هم میتونه نقش بسیار مهمی داشته باشه. آقای غفاری، به ایمنی اشاره کردید، چون فرصتمون کم است خیلی کوتاه میخوام ازتون بپرسم. فکر میکنم در همه خونه ها، محل های کار، همه الان این سوالو دارن میپرسن که بالاخره این داستان کی تموم میشه، این واکسن کرونا کی میاد. میدونم در جایی که شما هستید آکسفورد داره تحقیقاتی میکنه، روسیه گفته که به زودی واکسن هایی رو آزمایش به صورت کلان آزمایش خواهد کرد. واقعا الان وضعیت به کجا رسیده؟ چقدر امید باید داشته باشیم؟ ببینید واقعا میدونم چقدر فشار زیاده و چقدر مردم مایلن این رو بدونن، اما خیلی مسئولیت بزرگیه این که من بخوام یک پیش بینی رو بکنم که واقعا هیچ ضمانتی در اون نیست. اینکه واکسن چقدر جواب باز هم معلوم نیست. حقیقت اینه که ما نمیدونیم این واکسن چقدر میتونه ایمنی بدن رو در دراز مدت نگه داره و اگه بخوایم تمام سرمایه انرژی خودمون رو بذاریم که خب تنها راه چاره واکسنه و بخوایم این رویه رو پیش بگیریم و در نهایت متاسفانه ببینیم واکسن شاید افیکسی و اون تاثیرگذاریش طوری نیست که همه جامعه رو ایمن بکنه، باز دوباره در یک چاله بزرگتر میافتیم. برای همین رعایت پروتکل‌ها و بالا بردن سطح درمان، داروها و برای مقابله با بیماری باز هم یک بعد دیگری هست که مهم است در جهت پیشروی و مقابله برای کرونا. ماهان غفاری، همگیرشناس از آکسفورد، ممنونم از شما. در پی گزارش اختصاصی دیروز ما در همین برنامه درباره جزئیات نحوه دستگیری جمشید شارمخت، حالا وزارت اطلاعات ایران و وزیر کشور تاجیکستان هم تایید کردند که او در تاجیکستان دستگیر نشده. اطلاعاتی که ایران اینترنشنال از موقعیتیاب گوشی آقای شارمخت به دست آورده نشان میداد که او به احتمال قوی از عمان به ایران برده شده. میدونیم که آقای شارمخت روز 3 مرداد وارد فرودگاه بین‌المللی دبی میشه و در هتلی در همون نزدیکی میمونه. این حالا عکسی که به دست ما رسیده، عکسی که آقای شارمخت بعد از ورود به دبی برای همسرش فرستاده. داده‌های گوشی او همچنین نشون میده که 4 روز بعد از مسیری زمینی به منطقه مرزی استان بریمی در عمان میره. امروز تیتر اول در تماس با مرزبانی عمان دریافته که همه مرزهای زمینی این کشور به دلیل کرونا به روی سفرهای عادی بسته است. بنابراین احتمالاً ورود او به عمان یا غیرقانونی بوده یا با هماهنگی مقامات عمانی. سیگنالی که گوشی او فرستاده نشون میده که او ساعت 3:17 بعد از ظهر به وقت محلی در جایی به نام مدرسه آموزش قرآنی معاذ بن جبل بوده یا دست کم در همون حوالی. نکته جالب اینه که تا ساعت 6:17 صبح روز بعد یعنی پنجشنبه هم در همونجا میمونه. شاید و فقط شاید چون عبور و مرور شبانه در عمان به دلیل کرونا فعلا محدود شده. 7:12 صبح سیگنال گوشی او رو در مرکز درمانی الشفا در نزدیکی بندر سوهار در ساحل شمالی عمان نشون میده و 50 دقیقه بعد یعنی ساعت 8:02 صبح دیگه سیگنالی از موقعیتیاب گوشیش ارسال نمیشه. اما تا روز بعد یعنی جمعه ساعت 6:51 بعد از ظهر به وقت ایران که بعد از 18 ساعت از گوشی آقای شارمخت این پیام به همسرش ارسال میشه که میگه خوبم، بعداً باهات تماس میگیرم. احتمالاً
در این زمان او در ایران بوده و شاید هم خودش این پیام رو نفرستاده باشه. شایان شارمهد، فرزند آقای شارمهد از لس آنجلس با ماست. آقای شارمهد، اول بهم بگید که آخرین ها چه هست، با چه مقاماتی تماس گرفتید، به کجا رسیدید؟ راستشو بگم ما هنوز دنبال وکیلیم و دنبال آدما که با اون تماس بگیرن. ما جواب از آلمان میخوایم، ما جواب از UAE میخوایم و جواب از عمان میخوایم که چطوری کسی که مال آلمانه تونستن به این راحتی از یک کشور سوم بکشن تو ایران. پلیس فدرال آمریکا FBI چه گفته بهتون؟ اونا فعلا دارن اینوستیگیت میکنن، هنوز وسط کارشن. یه کمی تصویری بده این 4-5 روز آخری که پدرتون در دبی بوده. وقتی که به فرودگاه دبی رسید عکسش رو نشون دادیم که عکس سلفی برای مادرتون فرستاده. آیا بین حد فاصله اون عکس و زمانی که به عمان رفت با شما در ارتباط بوده همچنان؟ بله، آخرین روزی که تو هتل بود 28 بود. با مادرم فیس تایم حرف زده بوده. بعد حالش هم خوب بود و همه چی اوکی بود و بعد اون دیگه هیچ تماسی نبود. حرفی هم نزدیم، نه مسیجی نه زنگی. اونم پدری بود که هر دقیقه یه زنگی میزد لااقل به مادرم که بگه همه چی اوکیه. ولی بعد اینکه از هتل اومد بیرون دیگه هیچ خبری نبود. شاید سوال خیلی ها از جمله خود من این باشه که چرا گوشی او رو کسانی که او رو بودن روشن گذاشتن؟ الان که میگید دائم با مادرتون در تماس بود، شاید، البته تئوری هست دیگه، شاید برای این روشن نگه داشته بودن که این ارتباطات همچنان برقرار باشه. بله، همین میتونه باشه که به نظر بیاد که همه چی اوکی باشه. حالا نمیدونم کی برش داشتن، کی اتفاق بدی افتاد، ولی میتونه باشه. بله. ممنونم از شما. شایان شارمهد، فرزند آقای شارمهد از لس آنجلس با ما. هشتگ کولبر نکشید در اعتراض به تیراندازی به سوی کولبران در غرب ایران به ترند اول توییتر در ایران بدل شده. اینها نمونه‌هایی از توییت‌هاییه که به تازگی درباره همین موضوع منتشر شدن. اینجا که تا لحظاتی دیگر خواهید دید منطقه‌ای که کولبران برای به دست آوردن روزیشون و روزی خانواده‌شون سختی کولبری و همینطور گلوله ماموران مرزی ایران رو به جون می‌خرن تا دست خالی به خونه برنگردن. شبکه حقوق بشر کردستان میگه از اول سال جاری تا کنون ماموران نظامی و انتظامی ایران با تیراندازی به طرف کولبران 26 نفر رو کشتن و 48 نفر دیگر رو زخمی کردند. کاوه کرمانشاهی، سخنگوی شبکه حقوق بشر کردستان از برلین با ماست. آقای کرمانشاهی، الان وضعیت روی زمین چطور است؟ شما به آمار اشاره کردین. دیروز هم در پی این در واقع طوفان توییتری و هشتگ کولبر نکشید که به ترند اول در ایران تبدیل شد، خب نگاه ها به این موضوع کولبر بار دیگه جلب شد و شما می‌دیدید که کاربرانی که دنبال میکنن گزارش ها یا فیلم هایی رو در شبکه‌های اجتماعی قرار میدن که نگاه به این کولبرها رو متوجه وضعیت کولبرها بکنن. و حالا شما به آمار اشاره کردین، به آماری که از آغاز سال جاری تا امروز که ما داریم با هم صحبت میکنیم 26 نفر کشته شدن و در واقع آخرین مورد که آقای وزیر محمدی بودن که پنجشنبه 9 مرداد بر اثر در منطقه هورامان استان کرمانشاه بر اثر شلیک نیروی انتظامی کشته شدن، باعث شد که دوباره این هشتگ کولبر نکشید از طرف کاربران شبکه‌های اجتماعی مورد توجه قرار بگیره، استفاده بشه و خوشبختانه امیدوار کننده بود که دیروز تونست با بیش از 100,000 توییت به ترند اول تبدیل بشه در ایران. ممنونم. کاوه کرمانشاهی از برلین با ما. بهمن قبادی کارگردان هم روی خط تلفن با ما. آقای قبادی، گمان میکنم اون زمانی که شما فیلم زمانی برای مستی اسب‌ها رو ساختید شاید نه اینقدر کولبر بود و نه اینقدر کولبران قربانی میشدن. چه تغییر کرده در این مدت؟ عرض سلام. به هر حال اون موقع که من این فیلمو ساختم سال 1374 بود، فکر کنم کل کردستان شاید بیشتر از 1000 تا کولبر نداشت. ما اومدیم فیلم بسازیم و افشاگری کنیم و کمک کنیم که این وضعیت عوض بشه. متاسفانه بدتر شد و تنها آدم دلسوز اون موقع دکتر عبدالله رمضان زاده بود که
این موضوع رو به من گفتن و خیلی خودشون هم نگران بودن اون موقع. به هر حال رفتم اونجا، جایی بود که زمان جنگ‌های داخلی هم اونجا من 2 سالی زندگی کرده بودم، به سرداب و سوراب و همچنان اون وضعیت هست و تمام روستای منطقه رو درگیر خودش کرده و ریشش هم در بی‌توجهی به مردم اون منطقه است. و با هر کم حرف میزنید مردم مرگنشین میگن که تا زمانی که انتخابات در سال ما 1 روز ایرانی هستیم و 364 روز ما اصلا ایرانی نیستیم، کسی نمیاد اونجا، به دادشون میرسه و پناه بردن. اونجا تبدیل میشن به اسب، اونجا مردم تبدیل شدن به اسب و این حداقل ظلمی بوده فکر میکنه جمهوری اسلامی به اینا کردن و الان فقط دارن به اسب‌ها شلیک میکنن. در 24 ساعت 20 ساعت مردم اونجا مثل اسب‌ها، مثل قاتل زندگی میکنن. متاسفانه هیچ ارزشی برای اونها قائل نیستن و جالبه بدونید که خیلی از مردم ایران آگاه نیستن به این موضوع که اینها کولبرن و خیلی از اینا اعتقادات مذهبی دارن و تنها چیزی که قاچاق نمیکنن، بار نمیزنن، مثلا مشروبات الکلیه. تمام قاچاق‌های گنده توسط خود جمهوری اسلامی ایران با بعضی از باندهایی که مثلا در کردستان عراق دارن انجام میدن. تمام مشروبات الکلی رو خود ارتش و سپاه پاسداران انجام میده. خورده ریزه هاشو این کول برای بیچاره میارن و اینها قربانی این میشن که من و شما امروز دقایقی رو فقط به این موضوع بپردازیم و گم میشه قاچاق‌های بزرگتری که فسادهای بزرگتری که داره اونجا انجام میشه. و میخوام آقای فرداد اینو من چند تا موضوع بگم، میدم تایم کمه، ترجیح میدم به این که کوتاه بفرمایید ممنون میشم. حتما تو منطقه زنا و دختران زیادی هم کار قاچاق میکنن و اینها به خاطر شرم و حیا اکثرا شبا کار میکنن تا صبح و اکثر آدم هایی که الان سرمایه کردستان و مناطق محروم همیشه به خصوص سنی‌نشین 1/4 اون چیزی بوده که بعضی از استانهای دیگه دادن که اونها هم هیچی نیستن نسبت به اون سرمایه‌ای که در ایران موجوده. اکثر 99% مسئولین اون استان غیر کردهایی هستن، یعنی یه جور تیمارستان اینجا تشکیل شده که اکثر این آدم‌هایی که به عنوان مسئول، من اینجا زندگی کردم، کار کردم، رئیس اداره آموزش پرورش غیر کرد، اداره بهزیستی غیر کرد، فرهنگ و ارشاد غیر کرد، تمام آدم‌هایی که اونجا کینه‌ای به دل دارن تو منطقه رو سوق کردن و واژه‌ای کلان هست به نام کردکشی که این میتونه با مواد مخدر باشه، با مشروبات الکلی فاسد باشه، بیکاری باشه و فقط این جمله هست که چجوری میشه این ملت اون قوم رو بیایم ما عصبانیشون کنیم و در عصبانیت نگه داریم و اینجا میمونه مردم ایران که باید اینها رو مثل برادر و خواهر خودشون نگاه کنن. وگرنه ما شاهد این خواهیم بود و باید حقا بدیم به اینها که بگن ما دایه جدای طلبی داریم، باید همه ما بسازیم برای هموطنامون هر کجای این گوشه ایران که هستن. بی‌نهایت سپاسگزارم بهمن قبادی کارگردان با توصیفی روشن از وضعیتی که در این منطقه در جریان هست. یک سرزمین با 2 آینده. هنگ کنگ فقط 27 سال دیگه فرصت داره تا یا کاملا در چین ذوب بشه و یا روی پای خودش بیسته. هنگ کنگ که زمانی مستعمره بریتانیا بود، حالا نگران افتادن در دام دولت اقتدارگرایی به نام چینه. امشب هنگ کنگ رو زیر ذره بین میبریم. داستان اعتراضات هنگ کنگ با داستان یک قتل شروع میشه. پنجشنبه 19 بهمن 1396 چان تانکان با دوست دخترش برای تعطیلات به تایوان میرن. 9 روز بعد اما فقط یکیشون برمیگرده. 1 ماه بعد پسر اعتراف میکنه که دوست دخترشو که حامله هم بوده کشته. قتل در تایوان انجام شده بود، پس امکان مجازات آقای کان توی هنگ کنگ نبود و از اونجایی که قانون استردادی هم بین هنگ کنگ و تایوان وجود نداشت، پس نمیتونستن برش گردونن. همین شد که هنگ کنگ یک قانون استرداد پیشنهاد داد تا متهمان رو بشه به جاهایی که هنگ کنگ باهاشون توافق استرداد نداره هم برگردونن، از جمله سرزمین اصلی چین. با این قانون پکن خیلی راحت‌تر میتونست مخالفانش رو که در هنگ کنگ هستن تحت تعقیب قضایی قرار بده و اونا رو به جای هنگ کنگ در سرزمین اصلی چین محاکمه کنه و این جرقه اعتراضات پارسال هنگ کنگ بود.
هنگ کنگ واقعا در دنیا نمونه استثنائیه. هرچند بخشی از چینه، اما نظام سیاسی، قضایی و اقتصادی کاملا متفاوتی از سرزمین اصلی داره. چیزی که به یک کشور و دو سیستم معروف شده. برای همین برخلاف سرزمین اصلی، هنگ کنگ یکی از آزادترین مناطق دنیاست. اما حالا چرا اعتراض؟ قصه این منطقه کوچک ولی پر رونق برمیگرده به قرن 19. خلاصش اینه که چین توی جنگی که به جنگ تریاک معروفه از بریتانیا شکست میخوره و برای 99 سال هنگ کنگ رو به بریتانیا واگذار میکنه. همونطور که در این ویدیو کوتاه هم دیدید، بریتانیا 23 سال پیش رسما هنگ کنگ رو دوباره به چین تحویل داد. چین هم قبول کرد که تا سال 2047 هنگ کنگ خودمختاریش رو حفظ کنه. مشکل اما اینه که چین حتی منتظر تموم شدن این قرارداد نمونده. همین 3 سال پیش 9 نفر که مخالف دولت چین بودن توی هنگ کنگ دستگیر شدن. چند تا کتاب فروشی رو توی هنگ کنگ بستن. یک کتاب فروشی هنگ کنگی هم به شکلی عجیب ناپدید شد. همه اینها نشونه هایی که چین تصمیم گرفته هنگ کنگ رو خیلی زودتر از موعد به زیر یوغ خودش بکشه. اما هنگ کنگی ها هم عقب ننشستن. 17 سال پیش 500,000 هنگ کنگی کف خیابون‌ها اومدن و جلوی اجرای قانون امنیت ملی رو گرفتن. قانونی که به پکن اجازه میداد با هر جور اقدامی که از نظر چین براندازی و جدایی طلبانه است برخورد کنه. همین 4 سال پیش اعتراضهای جدیدی راه افتاد. معترضان این بار به تغییرات در قانون انتخابات هنگ کنگ معترض بودند و 79 روز شهر رو به اشغال خودشون درآوردن. حرکتی که به جنبش چتر معروف شد، چون در برابر اسپری فلفل پلیس چتر براشون نقش سپر رو ایفا می‌کرد. و دور جدید راهپیمایی‌ها پارسال بود به خاطر پیشنهاد همون قانون استردادی که با قصه قتل شروع شد. این بار هم مردم هنگ کنگ برنده شدن و دولت بیخیال این قانون شد. چین اما انگار قصد نداره بیخیال هنگ کنگ بشه و همین 1 ماه پیش یه قانون جدید این بار اما توی چین تصویب کرد. من فکر نمی کنم هیچ کس به طور جدی انتظار لغو قانون جدید امنیت ملی رو داشته باشه. مقامات چینی بی اندازه روی این قانون کار کردن و به احتمال زیاد حاضر نمیشن در این زمینه عقب نشینی بکنن. حالا این قانون امنیت ملی که بدون اطلاع هنگ کنگی ها تصویب شده چی میگه؟ 1-2 مورد نیست، اما چند تاش ایناست. تلاش برای براندازی، فعالیت‌های جدایی طلبانه و تروریسم حکمش زندان ابده. اما مثلا آسیب رسوندن به اتوبوس‌های شهری هم تروریسم محسوب میشه. پکن یه دفتر امنیت ملی هم توی هنگ کنگ دایر میکنه و از چین سرزمین اصلی نیروهای امنیتی میاره. و همینطور چین حرف آخر رو توی تفسیر قانون توی هنگ کنگ هم میزنه. پکن تا سرحد ممکن انتخابات در هنگ کنگ رو سرکوب کرده، کاندیداهای طرفدار دموکراسی هم رد صلاحیت کرده. حالا زمان تسلیم شدن نیست. همه این قوانین باعث تحریم‌های جدید آمریکا شده و کار به اینجا کشیده که اتحادیه اروپا تصمیم گرفته از چین به دادگاه لاهه شکایت کنه. معترضان به دخالت چین در هنگ کنگ اعتقاد دارند تصویب این قانون پایان دموکراسی در هنگ کنگ. 27 سال تا ادغام کامل هنگ کنگ در چین مونده و حالا نسل جوانی که بعد از قانون 1 کشور و 2 سیستم به دنیا آمدن جلودار اعتراضات ضد دولت مرکزی هستند. جوانهای معترضی که میخوان قبل از اینکه سوت پایان زده بشه برنده از بازی بیرون بیان. حریفشون اما ابرقدرتیه به نام چین. یادتون باشه چند روز پیش هم زیر ذره‌بینی در مورد برنامه تیک تاک داشتیم. شبکه اجتماعی تیک تاک موضوع درگیری تازه بین آمریکا و چین شده. رئیس جمهوری آمریکا که قبلا گفته بود این شبکه اجتماعی باید در آمریکا ممنوع بشه، حالا میگه اگه مایکروسافت بخواد اونو بخره میتونه در آمریکا به فعالیتش ادامه بده. آرش علایی خبرنگار ما از کنگره آمریکا با ماست با جزئیات بیشتر. آرش. بله، بلاگ شرکت مایکروسافت یک پستی رو منتشر کرد از 24 ساعت گذشته که من در همین برنامه راجع به تیک تاک صحبت کردم. این آخرین تحولی است که اتفاق افتاده. در اون بلاگ پست مایکروسافت گفته که آقای ساتیا نادلا مدیر عامل شرکت مایکروسافت به طور مستقیم زنگ زده به کاخ سفید و با آقای دونالد جی ترامپ رئیس جمهوری آمریکا صحبت کرده در مورد خرید تیک تاک. تیک تاک یک
رسانه اجتماعی است متعلق به یک شرکت مادر چینی به اسم بایت دنس. قبلا همونجور که شما گفتی آمریکا و چین دعوا داشتن در مورد اینکه اطلاعات آمریکایی ها رو ممکنه روی تیک تاک در اختیار دولت چین قرار بده. تیک تاک این مسئله رو رد میکنه، اما حالا کاخ سفید میگه اگر قرار باشه مایکروسافت تیک تاک رو بخره ممکنه چراغ سبز بهش نشون بده تا این شرکت در واقع 2 تا شاخه اجرایی داشته باشه، یکی در امریکا و استرالیا و نیوزلند و انگلستان و کانادا و دیگری در چین. ممنونم از سارش علی خبرنگار ما در کنگره آمریکا و به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا همین موقع بدرود.